اومدم با یه ویدیو خیلی جذاب و هیجان انگیز برای شماها که میخواین شب عید خونتون رو خوشگل کنید اما نمیتونید زیاد هزینه کنید. آقا اصلا ناراحت نباشین، این اخلاق هممونه، دوست داریم شب عید یه تغییر تحول کلی و خیلی خوب تو خونمون بدیم. ولی الان خیلی هزینه ها زیاد شده. شما یه مبل بخوای بخری 100 تومن پیاده، یه کابینت بخوای تغییر بدی دست کم 100 تومن 200 تومن پیاده. واسه همین میخوام بهتون ایده های خیلی باحال بدم که همین خونه خوشگل بشه، همین که زیاد هزینه نکنی. ببین ایده هایی که بهت میخوام بدم بعضیاش کاملا رایگانه، یعنی بدون 1 ریال هزینه، بعضیاش نه بیشتر هزینه داره. البته اونی که میگم بیشترم باز هزینهش کمه. حالا تو با توجه به بودجه خودت نگاه کن ببین کدوما رو میخوای انجام بدی. اولین کاری که تو میتونی بکنی واسه شب عید که خونت خیلی خوشگل بشه اینه که چیدمان خونت رو درست کنی. من راجع به چیدمان مفصل بهتون قبلا آموزش دادم، یعنی فکر کنم نزدیک 40-50 نفر از خونه های شما رو انتخاب کردم، نقدش کردم، قبل و بعدش رو ساختم که با همون وسایل خودتون چجوری خونتون رو خوشگل کنید. اما الان کلی بخوام بهتون بگم که چجوری چیدمانتون رو درست کنید، اول شما نیاز داری یه نقطه کانونی پیدا کنی. دیوار تلویزیون جاش باید مشخص بشه. خیلی از خونه‌هایی که بازسازی شدن میریم توش، از جمله خونه خود ما که یک نفر قبل ما بازسازی کرد جای تلویزیون رو اشتباه قرار داد. اما یادت باشه اگه تیوی وال داری که هیچی، باید مبلا رو به صورت یو شکل یا گرد روبروی تلویزیون بچینی. خب یعنی مبلای نشیمن نباید یکی شرق باشه یکیش غرب، همشون باید جمع بشن رو به تلویزیون. ما میریم تلویزیون میبینیم دور هم دیگه، تک تکی که نمیریم. پس جلوی تیوی والت یه دونه فرش مناسب میندازی، مبلا رو یو شکل میچینی. بهترم هست مبل 3 نفره روبروش باشه، یه 2 نفره این طرف، 2 تا تک نفرم این سمت باشه، قشنگ به حالت یو شکل. ولی اگه تیوی وال نداری و جای تلویزیونتو نمیدونی باید دقت کنی، تلویزیون نباید روبروی پنجره باشه، کنج خونه هم نباید باشه. یه دیوار درست درمون واسش در نظر بگیر. تازه اگه میخوای خیلی خونت خوشگل شه، وقتی مطمئن شدی که اون دیوار تلویزیون واقعا مناسبه براش، چیدمان تو چیدی دیدی مرتب همون جوری که گفتم همه چی میزون در اومد، میتونی دیوار پشتش یه رنگ ساده بزنی یا حتی اگه خواستی میتونی کاغذ دیواری بزنی. اما یادت باشه به هیچ عنوان از کاغذ دیواری طرحدار نباید استفاده کنیم. این دیوار تلویزیون نقطه کانونی نشیمنه دیگه، ما تمرکزمون به این تلویزیون است، نباید پشت شلوغ پلوغ گل و بته داشته باشه دیگه. تو اصلا میتونی تلویزیون ببینی؟ قطعا نمیتونی. حالا چیکار میکنی؟ دیوارش رو من پیشنهاد میکنم از رنگ‌های سرد استفاده کنی. سرد مثل سبز سرمه‌ای، مثل سبز، مخصوصا سبز تیره، سرمه‌ای تیره و حتی خاکستری هم جز دسته رنگ‌های خنثایی که ماهیت سردی از خودشون داره. توسی هم گزینه خوبیه. اما اگه میتونی هزینه کنی این شاخه‌های پلیورتان بزنی و اصلا کلا با چسب هم میشه اینو متصل کنی به دیوارت، خیلی چیز خوشگل و قشنگ و گوگلی در میادش. چه ابزارهای پیش ساخته پلیورتان برای دیوارها، مثلا میتونین این لاین میلگردیشو کنار هم نصب کنین روی تیوی وال، خیلی خوشگل میشه، به درد کارهای مینیمال و مدرن میخوره دیگه. اینه که یکم پیچیده تر طرحش و به سادگی اینا نیست و برای سبکای نئو کلاسیک میتونید استفاده کنید. اینم دیگه برای سبکای کلاسیک دیگه شلوغ تره. ببینید مثلا برای یه خونه که مدرنه بر ندارید اینا رو بزنید، از این گزینه ها میتونید استفاده کنید. این یا اینم خوشگله. ببینید میتونید هم یک دست رنگش کنید و جذاب کنید دیوار تیوی تو با توجه به سبک خونت باید انتخاب کنی. اگه سبک خونت مدرنه، مثلا همچین آشپزخونه‌ای داری یا همچین مبلی داری، نباید از این قاب بندی‌های طرحدار استفاده کنی، باید ساده باشه، حالت مستطیل خیلی ساده، یعنی روش طرح و مرحی نداشته باشه، نقش و نگار نداشته باشه، ساده باشه. اینو دقت کن. تو میتونی کنار تیوی والت سمت راست یا چپ چند تا از این شاخه ها رو به صورت عمودی بزنی یا موال بزنی. در کل با یه حرکت کوچیک میتونی خونه رو خوشگل کنی. اگرم تونستی هزینه کنی یه دونه
میز تیوی والهنگ هم میتونی بذاری. بهتر والهنگ باشه، فاصله داشته باشه از زمین، چون خیلی ترند شده. تازه هرچی هم آشغال جمع شه راحت جار برقی میره زیرش رو تمیز میکنه. سعی کن 20 سانت حداقل از زمین فاصله بدی. یه نکته دیگه هم که خیلی مهمه دقت کنی، اگه داری این کار میکنی تیوی رو بالا زیاد نصب نکن. رازش چیه؟ میشینی رو مبل جلویی، چشمت باید مرکز تلویزیون باشه. آقا یه سریا رو میبینم تلویزیونشون نزدیکای سقف نصب شده. این کار رو لطفاً انجام نده. پس این از چیدمانت. برای میز ناهارخوریت هم میز ناهارخوریت نباید به هیچ عنوان به دیوار بچسبونی، مگر اینکه تو اون قسمتی که به دیوار میچسبونی اصلا صندلی نذاری پشتش دیگه. باید دور تا دور میز ناهارخوری تو مسیر حرکتی داشته باشی. یه فرش زیرش بندازی، میز ناهارخوری رو بذاری. بهتره میز ناهارخوری نزدیک به آشپزخونه باشه. حالا تو بعضی از پلانا ما نمیتونیم این کار رو انجام بدیم. برای همین میگم بعد از دیدن این ویدیو چند تا قبل و بعد نقد چیدمان منو ببین که قشنگ دستت بیاد بعد چی کار کنی. حالا این بحثش جدا. یه چیز دیگه بگم، اگه تو خونت پذیرایی داری، نشیمن داری، ناهارخوری داری، یعنی خونت بزرگه، به 3 فضا میتونی تقسیمش کنی. تو هر قسمت یه فرش باید بندازی. فرشان باید اصلا فاصله پیدا کنی. یکی از گزینه‌هایی که تو خونه‌های ایرانی یعنی به شدت دیده میشه، چون من مشاوره زیاد انجام میدم دیگه، میبینم خونه هاتون رو دیگه اکثرا فرشا رو به هم چسبوندین، مبلاتون اصلا به هم ریخته، یه مبل این وره یا مبل اون وره، مبلا رو لابلای هم میذارید و این خیلی اشتباهه. حواستون هم باشه قبل از خرید وسایل باید مشاوره بگیرید. اگه میخوای واسه عید خرید وسیله انجام بدین، یه مبلی رو نخرید بیارید تو خونتون ببینی اصلا مناسب نی، کل اون مبل رو بذارین توی دیوار، همون لحظه بذارین نصف اون مبلغ هم نمیخرن ازت. این شماره مشاوره است که اگه خواستی تغییر وسیله بدی یا بازسازی کنی باید بگیری. باید تو واتساپ به من پیام بدی، شرایط بعد ارسال. برای بعدی دیگه که میتونی انجام بدی که یه هزینه خیلی اندکی داره، هزینهش کمه، اینه که بری سراغ کابینتات. خیلیاتون کابینتاتون قدیمی، خستتون کرده. اگه میتونی کابینت تغییر بدی که میگم هزینه زیادی داره. اگر نه میتونی در کابینتاتو فقط رنگ کنی. MDF هم اگه هست درش راحت رنگ میشه، یعنی فکر نکن فقط 2-3 بار این مرحله و پروسه رنگ کردن طول میکشه تا قشنگ بشینه روش. بار اول که میبینی اصلا حالت بد میشه. واسه همین بهت پیشنهاد میکنم از کسی کمک بگیری که واقعا تخصص داره تو زمینه نقاشی. کار بعدی که میتونی بکنی اینه که برچسب بزنی رو در کابینت. ببین توی اینستاگرام اصلا میتونی سرچ کنی برچسب کابینت، خودشونم میان نصب میکنن. اصلا ما خودمون بهترین کار انجام ندیم، یه قسمتایش حباب میزنه خراب میشه و دوباره کاری میشه، دوباره باید بری برچسب بخری. اون خودشون تخصص میان این کار انجام میدن. کار بعدی که توی آشپزخونت میتونی بکنی که خیلی حال و هوات عوض شه، تمام وسیله اضافه ها رو از بین کابینتیات بردار. سعی کن توی کابینتاتو تقسیم بندی کنی، همه وسیله ها مرتب بشه. من قبلا مفصل راجع به نظم‌دهی و تقسیم دادن توی کشوها و کابینت ها براتون ویدیو تهیه کردم که بعد این ویدیو میتونید برید نگاه کنید و یاد بگیرید. کار بعدی که میتونی انجام بدی اینه که یه گوشه از کابینتت چند تا اکسسوری خیلی خوشگل که داری بذاری. حتی میتونی از گل مصنوعی هم استفاده کنی. من خودم گل مصنوعی خوشم نمیاد، ولی اگه یادتون باشه یه گل مصنوعی خوشگلی برای من ارسال شده بود که من براتون ویدیوشو درست کردم و واقعا مو نمیزد با گل طبیعی. تو فریزر، Oh my god. توی هموم، نه زیر مبل. Wow. مامانم میگه پانی تو گل نگهدار خوبی نیستی. واسه همینم من دنبال یه گل شکست ناپذیر بودم که با گل طبیعی مو نزد. هرچی چیز زشته تو خونه بپوشونی، مثل دیوارای درب داغون یا لوله گاز. میتونی تو آشپزخونه بذاری، کنار تیوی بذاری یا یه گوشه دنج جذاب باهاش داشته باشی. این گلای دلبر رو فقط از در کارخونه بگیر، چون جاهای دیگه قیمتش خیلی بالاتر از اینه. تازه هیچ کدوم جذابیت و زیبایی اینا رو نداره و قیافشون مصنوعی میزنه، اما اینا خیلی طبیعی هن. اینها ببینید، این همون گل مصنوعی است که واقعا خوشگله، بی‌نظیره، ظرافتش حرف نداره و میتونید از اینا استفاده کنید. من برای آشپزخونم ازش استفاده کردم. یه وقتایی میذارمش رو کافی بار، یه وقتایی میذارم تو شلف آشپزخونم. مثلا یه هم چیزی داشته باشی، یه نردبون دکوراتیو کنارش باشه، 2 تا اکسسوری، این شیشه های خوشگل روغن زیتون و روغن کنجد و این اسپریاش، مثلا یه بانکه خیلی خوشگل داشته باشی، چای تو توش بریزی. در کل شلوغ نباشه، سعی کنید اختلاف سطح داشته باشه، چیدمان مثلثی انجام بدین. پس کنج کابینتتون رو با یه همچین چیزی میتونید خیلی خوشگل کنید.
کار بعدی که میتونین انجام بدین که بالای کابینتتون اگه یه فضای خالی میبینید که خیلی به درد نخوره، یعنی برای همین من میگم کابینت جدید میزنید حتما کابینت رو تا سقف ادامه بدید. اگه بالای کابینت یه همچین فضایی میبینی حتما خالیش کن. زودپز و قابلمه اونجور چیزا رو اونجا نذار. خب حتما خالیش کن. الان شاید بگی پانی جا نداریم ما توی کابینت ها. اون نه، از همون روشایی که بهتون میگم نظم بدین، از نظم دهنده ها استفاده کنید، قطعا شما فضای کابینتتون زیاد میشه. اگر هم تعداد طبقات کابینتاتون کمه میتونید از راف استفاده کنید. اینجوری مطمئن باشید همه چی جا میشه. اصلا تست کردم این روشو. خونه قبلیم کابینتاش زیاد بود، اومدم توی این خونه چیدمانم اصلا بهتر شد، از نظم دهنده ها استفاده کردم. خب بیایم یکم داخلتر. قسمت ورودی خونه‌تون رو میتونید خیلی خوشگل کنید. چجوری میتونید تو قسمت ورودیتون کنسولتون رو بذارید با یک تابلو خیلی زیبا. خب تابلو الان بخرید بالای 7-8 تومن پولشه دیگه. من بهتون پیشنهاد میدم برید یه بوم بگیرید. الان که میدونید بیشتر تابلوهای مده که قاب نداره، اون بومو کلش رو یه رنگ خاص بزنید، یه طرحی روش بندازید. ببین خیلی روش‌های مختلف هست برای اینکه خودتون یک تابلو درست کنید. حتی میتونید با نخای مکرومه روی تابلوی طرحی درست کنید، با چسب بچسبونید، بقیه‌اش رو رنگ کنید. الان شانسمون اینه که تابلوی مینیمال خیلی مد شده و اگه سبک خونت مدرن مینیمال هست میتونی از اینا استفاده کنی. خب اگر هم نمیتونی یک قاب خالی بخری، یک عکسی که خیلی دوست داری با کیفیت چاپ کنی بذاری تو قاب عکس. حتی میتونی از عکسای مینیمال هم استفاده کنی که خیلی ترند شده. قاب عکسای کوچیک بگیر، چند تا چیدمان خوب رو دیوار انجام بده. قبلش قشنگ فکر کن هی الکی میخ نزن. میتونی رو زمین رو کاغذ بکشی، تابلوها چجوری کنار هم باشن رو این دیوار. بعد برید تابلوها رو بخری، عکسایی که دوست داری توش چاپ کنی بذاری. اما اون چیزی که خودت روی بوم نقاشی کنی با رنگ‌های آکریلیک هم میتونی این کارو انجام بدی. اون خیلی ارزشش بیشتر از اون تابلوهای چاپی. برای تابلوهات هم باید رنگ تابلوتو سعی کنی هماهنگ وسایل خونت انتخاب کنی. من بهت پیشنهاد میکنم رنگ تابلوتو با کوسنات ست کن. یه کار دیگه ای که مثلا بدون هزینه است، میتونی لباس هایی که نمیخوای ورداری و تبدیلشون کنی به روکش کوسن. خودت میتونی روکش کوسن بدوزی، کاری نداره، کار خیلی راحته دیگه. کوسناتو اندازه‌شو بگیر، برو یه پارچه انتخاب کن، دور تا دورشو ببر و قشنگ بدوز. حالت مربعی مستطیلیه دیگه. اینجوری اصلا کلا رنگ و روی خونت عوض میشه. چون هم داریم به بهار نزدیک میشیم، میتونی از کوسن‌های رنگی استفاده کنی. و اگر هم تونستی یکم هزینه کنی میتونی بری پارچه مخصوصش رو بخری، یعنی یه پارچه رو انتخاب کنی بگیری و بدوزی. خیلی کم هزینه است و رنگش هم حتما سعی کن که ست تابلوت باشه. تا همین جای کار خونه خیلی تغییر کرد. بهت پیشنهاد میکنم یه اکسنت وال داشته باش. به جز دیوار تیویت یه دیواری داشته باش که هر کی میاد تو ببینه و قشنگ یک دیوار بارز و جذاب و خاصی باشه تو خونت. حالا این اکسنت وال چجوری میتونی انتخاب کنی؟ چیکار میتونی بکنی؟ میتونی یک تابلو خیلی بزرگ روش بزنی، میتونی تبدیلش کنی به دیوار سبز، مثلا یه رنگ سبز بزنی و گلدونای یک شکل رو روی شلف‌های مختلف بذاری، یعنی شلف‌های مختلف بگیری هماهنگ با رنگ بندی خونت. مثلا اگر پایه مبل رنگ چوب متوسطه، شلفات هم رنگ چوب متوسط باشه. این شلفا رو مثل همون تابلوها که گفتم یه چیدمان خوبی واسش داشته باشه رو دیوار و گلدونای مختلف که ترجیحاً گل‌های آویز هم باشه، مثل اون گلی که بهت نشون دادم روش بذاری. اینجوری خیلی خوشگل میشه، مخصوصا اگه رنگ اون دیواره سبز تیره باشه. پیشنهاد بعدیم بهت اینه که این اکسنت وال جذابی که درست کردی و اگه دوست داری تبدیلش کن به کافی بار. کافی همون شلفا رو بزنی، 3-4 تا شلف داشته باشی کافیه. و دستگاه اسپرسو سازت رو روش بذاری، چند تا بانکی خوشگل که توش قهوه بریزی تو 3 ارتفاع بذاری، دمنوشاتو بذاری، فنجون، نلبکی، ماگ، هر چی دوست داری روش دیزاین کنی. و البته بهت پیشنهاد میکنم این دیوارت خیلی نزدیک باشه به آشپزخونه‌ات که رفت و آمدت طولانی نشه از قسمت کافی بار به آشپزخونه. پیشنهاد بعدیم اینه که دیوارا رو قاب بندی کنی. یه اشاره کوچیکم اول ویدیو کردم. قاب بندی کلا خیلی آسونه، ولی من بهت پیشنهاد میکنم که حتما چیدمان فیکس بشه. ما داشتیم موردایی که مشاوره گرفتن از من، قاب بندی رو انجام دادم، بعد چیدمان رو انجام میدادیم، چیدمان تو قسمت قاب بندی نمیافته. مثلا فکر کن قاب بزرگه، یا باید کنسول جلوش باشه، یا باید مبل 3 نفره یا مبل 2 نفره. یهو قابه اینجا بود، مبل اینور قرار میگرفت که به شدت خرابکاری میشد. حواست باشه که خدای نکره این اتفاق برات نیفته. پیشنهاد بعدیم بهت اینه که یه دیوار رو
پترن بندازی. من قدیمم تو خونه قبلیمون این حرکت رو انجام داده بودم با چسبای پهن کاغذی. این دیوار رو هر جور دوست داشتم طراحی کردم. البته من حالت مثلثی انداخته بودم. بعد هر کدوم از اینا رو یه رنگ کرده بودم. من رنگای توسی رو روش پیاده کرده بودم و حالا یه ذره روشن‌تر، یه ذره کم رنگ‌تر، یه جاهایش توسی خیلی روشن و باحال شده بود. یه چند ماهی لذت می‌بردم ازش. میتونی اینجوری اکسنت وال درست بکنی. البته میتونی خطوط عمودی بندازی. برای دیوار پشت تختت هم این کارو میتونی انجام بدی که اتفاقا خودتونم این کارو کردین. من ایده دادم بهتون، برام فرستادین که اتاق خواب این رو به اون رو شده بود. تاج تختتو کجا میذاری؟ دیوار پشتش رو یه بلای سرش بیار، یا حالا یه رنگ تیره بزن یا از این پترنا بنداز، ولی حواست باشه حتما باید از رنگ‌های سرد استفاده کنی. پیشنهاد بعدیم اینه که از نظم دهنده استفاده بکنی. مرسی. ببین واقعا استفاده از نظم دهنده ها میتونه خونت رو از این رو به اون رو بکنه، مخصوصا اتاق خواب، مخصوصا کمد دیواریا. کلا همه چی مرتب میشه، میره سر جای خودش و کلی فضای تو بازتر میشه. حالا یه چیزی شاید بهم بگی پانی ما درای خونمون خیلی قدیمیه، میره رو مخمون اذیت میکنه. ببین این هم خیلی کم هزینه است. تو میتونی درای خونه رو سفید کنی. داشتم تو مشاوره هم که نمیتونستن زیاد هزینه کنن، این پیشنهاد رو دادم، هم واسه کابینتشون خیلی خوب شده، هم واسه در خونهشون. خب حتما این کار رو انجام بده. تعویض قرنیزام زیاد هزینه بر نیست، خیلی میتونه خونت رو بروزتر و بهتر بکنه، خوشگلتر بکنه. در کمد دیواری‌ها هم میتونی رنگش کنی، اگرم بتونی تعویض کنی که خیلی خوبه. اگه فضای توی مولتی ویتامین منیزیم با امگا 3 مرسی داشتم میگفتم. اگه بتونی توی کمد دیواری هم یا توی کابینتاتو تعداد طبقاتش رو بیشتر کنی خیلی بهتر میشه، یعنی کلی وسیله بیشتر جا میشه و تو آرامش میگیری. و در کل ازت خواهش میکنم وسایل اضافی تو واسه امسال شب عید رد کن بره. ببین وسایل تقسیم میشه به 3 تا. یه سریا رو که نیاز داری، احتیاج داری، استفاده میکنی. یه سریا رو اصلا نیاز نداری، میخوای بندازیشون دور، خراب شده. سریا هم خیلی وقت استفاده نکردی، اونا رو هدیه بده به یکی، بذار انرژی مثبتش برگرده برات. یه گزینه دیگه که میتونم راهنماییت کنم اینه که بالکن خونت رو خوشگل کنی. یه چمن مصنوعی کف بندازی یا از این پنلای چوب پلاس یا ترمو استفاده کنی. یه دیوار تو یه رنگ خوشگل بزن، یه رنگ سبزی، سرمه‌ای، یه رنگ تیره خوشگل. شلف بذار، گلدون بذار و از ریسه های نوری خوشگل استفاده کن. کلا با این حرکت حالا هوای خونت خیلی عوض میشه و یه فضای خیلی دنج و باحالی داری واسه توی بالکنت. و اگه بهم میگی پانی ما اونجا رختم میکنیم جاش نیست، میتونی از این رختاویزای دیواری استفاده کنی که حالت آکاردئونیه، برمیگرده به دیوار و استفاده تو که کردی میتونی برش گردونی. در کل امیدوارم این ویدیو به دردت خورده باشه، کلی استفاده کرده باشی. منو سابسکرایب کن، لایک و بکوب که من انرژی بگیرم. به من بگو دوست داری ویدیوهای بعدی من در مورد چی باشه؟ من معمولا از نظرات شما استفاده میکنم برای عنوان ویدیو. مرسی که تا اینجا ویدیو با من همراه بودی. بای.